ممنون از شما بیننده های عزیزم که با ما همراه بودین. خب تنظیر آماده ساختن همکارای ما که میخوایم تقدیمتون بکنیم. پرجون انتخابات پارلمانی که گذشت، خب بعضی ها راضی بودن، بعضی هم راضی نبودن و ما فعلا انتخابات ریاست جمهوری رو پیشروی داریم و همکارای ما خواستن در رابطه با این انتخابات تنظیر آماده بسازن که میریم با هم میبینیم و فراموشتان نشه در بخش بعدی برنامه فرخ لقا را داریم بازم با یک کتاب جدید. با عرض سلام و احترام خدمت تمامی شما بیننده های عزیز، با گفتگوی ویژه ما شما را خوش آمدید میگیم. امروز خوشبختانه آقای تارما را که خدا در ریاست جمهوری انتخابات آینده خدا کاندید کرده امرای ما هست. جناب تارما شما را خوش آمدید میگیم. تشکر از خودت نتاق جان، تشکر از تلویزیون زیبایتان که به ما وقت دادین، تشکر از مردم عزیز. اما تو که شما فرمودین جناب تارمار هستم، یکی از کاندیدای ریاست جمهوری سال آینده انشالله. های زنده باشید، تشکر. سوالایی که دوستای ما مطرح ساختن فهمیدن که شما مهمان ما هستین، میشه که وقتی که به خیر و به خوبی خدا خواسته باشه رئیس جمهور شدین، پلانهای آینده تان برای مردم چی است بفرمایید؟ در قدم اول انشالله که رای بردیم، مردم به ما اعتماد کردن، به ما رای دادن، ما اولین کاری که میکنم چند مرحله کار باید اساسی انجام بدم. بفرمایید. گام های اول ما، اول 100% صلح تامین میکنم در کشور، و دوم کسایی که در دسترخانشان نان خوش ندارن، گشنگی شب و صبح خواب ندارن، درشان قول میتونم دیگه نان خوش نخورن، مرغای بریان بریان شد. و سوم کسایی که خانه ندارن، میفهمم کسایی که هستن کرانشین هستن، خانه ندارن، سرگردان هستن، در خیمه میشینن، برشان قول میتونم بلدینگ چهار منزله برشان تحویل میکنم. و چهارم، موضوع چهارم که خیلی مهم است، و شما جوانای عزیز، شمایی که بیزان هستین، پیسه ندارین، اقتصادتان ضعیف است، نتونستین زن بگیرین، آرزو کنین، براتون قول میتونم که من با چوکی شیشتم رئیس جمهور شدم، کلگتون رو صاحب زن میکنم. اینجاست نطاق جان که شاعر چی میگه، زن نعمت یکیش که اما دوتاش غلیمت است، نفر دوتا بگیریم. خیلی جان جور، خیلی ببینیم. و پنجم معلمین، مامورین دولت، بیچاره اقتصادشان خیلی ضعیفه، ماششان خیلی کم است، براتون قول میتونم به من رای بدین، به من اعتماد کنین، مطمئنن ماشتان 10,000 است، 20,000 است. من میگم تشکر میکنم از خودت آقای تارو مار. بیننده های عزیز، در طول تاریخ یک جوان کاکا پیدا شد که غم ماموری نبخوره و شما خواهش میکنم که از این آدم شما حمایت کنین، حمایت کنین، بازم براتون میگم حمایت کنین. تشکر از این. خب آقای تارمار، سوال بعدی ما راجع به این میشه که شما به خیر خواست خدا باشه رئیس جمهور شدین، قانون اساسی را یک ذره دستکاری میکنین یا دمه منوال پیش میره؟ تشکر از سوال بسیار بجای شما. بیننده عزیز، ایرا براتون قول میتونم مردم غیور کشور خود ما، بله، براتون قول میتونم قانون اساسی ما یک مقدار مشکلات خود داره. وقتی که ما دمی چوکی شیشتم، اولین گامی که میوردارم قانون اساسی رو کاملا تغییر میتونم، برم با صلاحیت خودم، خیلی. از هیچ کس مشوره نمیگیرم، هر کاری که دلم شد، هر قانونی که دلم خوشکت تایید میکنم، نکت رد میکنم. این گام اولم از به حساب تغییر دادن قانون اساسی شد. زنده باشین. خب سوال بعدی ما این است که وقتی که بخیر شما رئیس جمهور شدین، همین قانون انتخاباتی رئیس جمهوری و پارلمانی را در آینده یک تغییرات برش میارین یا دمی منوال بازم پیش میرسین؟ تشکر از خودت. به نظر من باید قانون انتخابات کاملا از بین بره. نگفتی چرا؟ دلیل شما میگم. سال 4 سال بعد از اینهای بسیار انگفتی مصرف میشه به خاطر انتخابات. در دیگه کشورها در ظرف یک ساعت نتیجهش معلوم میشه. بدبختانه در کشور ما سال پره میشه، نتیجه معلوم نمیشه. به خاطر قصد دارم ریاست جمهوری را سالش اضافه کنم، یعنی 4 سال، نه 10 سال. 10 سال. و پارلمان هم 10 سال. یعنی 10 سال یک بار ما مصرف انگفت کنیم، از اینهای انگفت کنیم. مصارفی که مثلا در 4 سال بعد استفاده میشه، ما چرا اینا در مکتب جور نکنیم، پل جور نکنیم، شفاخانه جور نکنیم، چرا یتیما و بیوه ها و عسکرا را حمایت نکنیم که بریم انتخابات برگزار کنیم؟ اینمیست که بخیر 10 سال هم میسازیم. خب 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 تارمار،
تشکر از سوالای ما را جواب دادین. یک سوال دیگه هم راجع به معتادین میشه. یک تعداد معتادین ما در زیرای پل زندگی میکنن، عوام بسیار زیاد سرد است، زیادترش تلف میشه. درباره از اینا چی اقدام میکنید؟ درباره معتادین یک پلان بسیار اساسی و عمده دارم. بله. به نظر من معتادین میکروب جامعه است. اینا را باید آدم ریشه‌کن کنه. ما وقتی که به چوکی شستم، رئیس جمهور شدم، اینا را در کانتینر وار میکنم، کل ایشان را در دریای عمومی میندازم. خب بیننده های عزیز، همه خبرتون میگم که با آقای تارمار رای بتین.